میدونی رسیدن با آرزوها قدرتی میخواد که ندارن آمو تو را. فراموشی سختی توی راه، رد شدن از راه ها و چاه ها. انقدر راه میری لات میشه با نگاه کن به خودت رفتی بگاه. بذار حرفم و تشبیه کنم داشت ما رسیدیم به آخرین جایگاه. وقتی تو خیابون زدم قدم زندگی رو گرفتم به یه ورم. انسفری تو گوش سیگار لبم، دست دیگم قلاده سگم. منتظر مرگم رد دادم زندگی رو با دردم. میدونم توی قفسم تو هم منو ول کردی نفسم. چه حسی داره نداشتن حق واسه خوندن رپ؟ هر کی باشی بالات میکنن شق، بعدشم میزنن سولاخ تو تق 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 تق. فقر دوزی استرس در بعضیا میکنن آشغالا رو جمع واسه گرفتن یه پنجی بنگ. هیچ حسی نداره واسه شون جنگ. حرفامو میفهمن ایرانیا نه که افراد توی کلمبیا. منم حس میکردم خوب دنیا ولی همه چی هست به غیر رویا. کاش بشن همشون رسوا صبح برم بیرون با دوستا. اینجا مردم اصلا شکستن، انقدر خستن بیرویی هستن. فکر میکنن هستن خوردن دیگه مستن. شب میخوابن لای خرمن کا لفظ میان قبل دعوا. حالا فکر کن همش باشه برعکس، زندگی نداشته باشه سردرد. همیشه باشه اون بالا پرچم و حرفاشون بشن برا هم مرهم. نباشن افرادی مثل اغرب، دخترها به همه نشن محرم. نخوابن زیر یه مش بختک واسه یه مقدار پول اندک.